یکی از بوکس بادی‌های خوش‌دست و نسبتاً سبک جنیوس که یک گشتاور بالایی داره تو درایو 1/2 با گشتاور 1085 نیوتن که نسبت به سایر مدل‌های جنیوس هم خوش‌دست‌تر و سبک‌تره، هم قدرت بیشتری داره که دو تا مزیت خیلی خوبه که بوکس بادی میتونه داشته باشه. این بوکس بادی رو تو ادامه ویدیو می‌خوایم باهاش بیشتر آشنا بشیم. پس بیا بریم آنباکس و ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. خب بریم این بوکس بادی رو از داخل بسته‌بندی در بیاریم و بیشتر باهاش آشنا بشیم. ساخت تایوان هستش بوکس بادیمون و خودش به همراه نقشه انفجاری قطعات تشکیل دهنده به همراه اسما و پارت نامبرشون رو توی این نقشه انفجاری دستگاه برای ما گذاشته. همینطور که می‌بینین یه بوکس بادی خیلی خوش‌دست و نسبت به حالا وزنی که داره همونطور که گفتم گشتاور بالایی 1085 نیوتن گشتاور خوبی محسوب میشه برای بوکس بادی 1/2 و اینکه یعنی گشتاور بالایی محسوب میشه. وزنش هم که 2.5 کیلوگرم هستش. شما میتونید حالت چپ‌گرد و راستگردش رو هم روی 3 تا درجه تنظیم بکنید هر کدوم رو استفاده کنید. جنس اصلی رو اگه خواستی میتونی از ابزار بیات تهیه بکنید. میدونید که جنیوس جنس تر و فیک زیاد داره و ما با گارانتی اصالت تمامی ابزارهای اصلی رو خدمت شما ارائه میکنیم که جنیوس هم یکی از اون ابزاراست. امیدوارم که اگه نیاز داشتی حتما این ابزار رو تهیه کنی و استفاده کنی. من الان تو دستم گرفتم میبینی که به راحتی با یک دست و اصلا هیچ فشاری هم نمیاره و راحت میتونم کارهای مختلف رو به نظرم باهاش انجام بدم. یعنی کسی لازم داشت واقعا بوکس بادی سرعتی خوبیه.